آیا واقعا مطمئنه؟ باورم نمیشه. بدون چرخ حیاتی فقط با دست دوختم. مثل صنعت اتوکوتو دوختم. بدون چرخ حیاتی فقط با دست. ارزش پالتو الان میلیاردی شده. احساس میکنم که تو این حجم از پارچه گم شدم. انگار پالتو مرا بلعیده. سلام دوستای نازنین، خوش اومدید به یک ولاگ پر از استرس و قیچیدار امروز قراره که یک عمل سرنوشت ساز 7 سانتی متر انجام بدم بدون چرخ حیاتی، فقط با دست و البته کلی حوصله و صبر. اگر که طرفدار هنر، خلاقیت و ظرافت هستین جایی نرین، چون که این ویدیو مختص شماست. خب رسیدیم به نقطه بازگشت. اینجا همون جایی که یا قهرمان میشم یا باید دنبال یه پالتوی جدید بگردم. 1 2 آیا واقعا مطمئنم؟ جلوی لباس، یعنی داخل لباسه، به سمت پشتش برمیگردم. از اینجا شروع میکنیم دوخت تا 4 سانتی مانده به این خط دوخت. بعد از اینجا میایم پایین تا 1 سانتی مانده تا اینجا میدوزیم. دوباره از اینجا 1 سانتی تا آخر دوام میدیم. رسیدیم به پایان این ولاگ خیاطی ما. یک دنیا تشکر از اینکه تا این مدت با ما و استرس های من همراه بودیم. این ویدیو ثابت کرد که خلاقیت فقط به ابزار نیست، و جرأتی که در درون دستای شماست. اگر که این ویدیو باعث شد که به کمدتون یک نگاه مجدد بندازید، حتما برای ما کامنت کنید. تا یک ولاگ دیگه، بای.